چی کار میکنی میافتی؟ نمیتونم منتظر بمونم. خجالت نمیکشی دنبالمون میام؟ بعد حرفم میزنی؟ وقتی با موتور دنبالش بودم بهش میگفتم راکشی دوستت دارم. دروغ گو، فریدکو، عوضی. وقتی فوش میدی یا دلم خود یه لقمت کنم. ممنون، لطف کردی. بار آخرتم باشه که به موتور من بدون اجازه دست میزنی. بله خب از فردا دنبالش بیاریم. رنگ پوستم تیره شده از بس که توی آفتاب دنبالت دویدم. اون راست میگه، تو یه دختر دماغویی. حتی این حرفشم دوست دارم. به مردم فرصت حرف زدن و داستان ساختن بدی ها؟ داستان که ساخته شده، اونم چه جور. दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू तुझसे ही फिर अपनी